روح الرحمن علی جانم، علم الانسان علی جانم، قمر نورانی پیغمبر فاتح خیبر، عشق بی پایان علی جانم، کاتب قرآن علی جانم، به دل من باشد هوای تو ساقی کوثر، در سایه او هیچ کسی کافر دین نیست، اصلا تو بگو چیست اگر عشق همین نیست، والله که نزدیکتر از او به یقین نیست، در دین علی پینه فقط روی جبین نیست، آن شاه که عمری به یتیمان پدری کرد در ملک سلیمانی.